چین چین کرد، دور سر چرخون، انداخت برای چاه بیژن اومد این طناب رو بکشه. رستم کشید بالا. گفت نه. گفت اه. بیژن گفت چی شد؟ گفت بیژن یه خواهشی ازت دارم. گفت چیه؟ گفت من تو رو میارم بالا ولی به یه شرط. گفت پدر بزرگ چه شرطی؟ گفت به این شرط که گرگین رو ببخش. گرگین رو ببخشم؟ همه این بلاها رو اون گرگین نامرد بر سر من آورد، من انداخت تو این چاه، آواره شدم 7 سال. گفت نه، اگه دلتم مثل اون چاه تاریکه، چرکینه، کینه داری، نفرین میکنی، همون ته بمون. با این دل چرکین من تو رو بالا نمیارم. گفت پدر بزرگ، گفت حرف نباشه، میبخشی یا نمیبخشی؟ گفت بخشیدم، به خاطر شما بخشیدم. این طناب رو انداخت